سلام، سلیمانی هستم. امروز با آموزش توربان که دوختش هم خیلی ساده است در خدمتتون هستم که حتی کسایی که چرخ حیاتی هم ندارن میتونن توربان بدوزن. بریم سراغ آموزش. قبل از کشیدن الگو باید اندازه‌گیری رو انجام بدید. من اینجا 2 تا شکل کشیدم که کامل ببینید و متوجه بشید چیه. اولی اندازه‌ای که میزنید از جایی که میخواید این توربان باشه تا انتهای جایی که میخواید باشه رو میزنید. یعنی در واقع از جایی که مو رویش میکنه، از پشت هم از جایی که مو شروع به رویش کرده. دومی اندازه‌ای که میزنید دور تا دور سره. دقیقاً از جایی که مو رویش کرده میزنید، یه خورده از رو گوشا میاد رد میشه تا جایی که مو در واقع قسمت پشت گردن رویش کرده میچرخونید تا بره اونور، که در واقع شما با نصف این اندازه میتونید الگوتون رو بکشید. حالا الگو رو چجور میکشید؟ میاد یه خط افقی میکشید به اندازه نصف این دور تا دور سر که کشیدید. بعد میاد یه خط عمودی میزنید نسبت به اینجا از این ورش به اندازه این فاصله‌ای که اینجا روی عکس میبینید زدیم که برای ما تقریبا در اومده 38-39. حالا شما میتونید با همین 2 تا خط الگوتون رو بکشید. همین الگویی که اینجا کشیدم رو روی پارچه هم میتونید بکشید. از انتهای این خط میایید با یه هلال وصل میکنید به انتهای این خط. پس چی شد؟ این نصف دور سره، اینم در واقع میشه این فاصله. توی این قسمت این قوسمون یه خورده نسبت به این خط حالا زاویه داشته باشه نداره، ولی این قسمت عمود باشه حتما تا وقتی برش میدید کار کاملا گرد در بیاد. اینجا رو میتونید بندازید روی دولای بسته و وقتی این رو برش میدید اینجا دیگه زاویه نداره، یه حالت هلال صاف داریم. شما میتونید نه این ورم بکشید مثل همین و بندازید روی دولای بسته، نه روی پارچه تکلا. فقط حواستون باشه این قسمت که با خط چین کشیدن باید متقارن این قسمت که با خط کامل کشیدن باشه نسبت به این خط وسط. برای همین بهتره شما همین نصف الگو رو بکشید، این خط رو بندازید روی دولای بسته پارچه و برش بدید. جای دوخت قسمت هلال 1 سانت جای دوخت میذارید و قسمت پایین کار 1 تا 2 سانت که من 2 سانت جای دوخت میذارم برای این کارم. برای این کار بهتره پارچه کش استفاده کنیم. مثلا من این میخوام استفاده کنم. میبینید این راستای پارچه است، کش نمیاد، ولی این بیراه پارچه است، کش میاد. 10 سانت از پارچه رو میگیرید میکشید، ببینید چقدر کش میاد. مثلا من 10 سانت هم شده 13 سانت. این اختلاف 3 سانتی رو میاید از دور سر کم میکنید. مثلا دور سر ما 60 در اومده، میایید 3 سانت همینقدر کش اومده کم میکنید، 57 در نظر میگیرید که در واقع ما توی نصف الگومون 1.5 سانت کمتر میشه. ببینید من الان مثلا کار رو برش دادم، ببینید این قوس بالاشه، قشنگ روی دولای بستم برش دادم که چپ و راستش متقارن باشه. لب پایین کار رو گفتم مثلا من 2 سانت جای دوخت در نظر گرفتم. 2 سانت به اندازه جای دوختم میدم داخل و اینجا رو مثلا با فاصله 1 سانت دوخت رفتم. اینجا رو با چرخ میتونید، حتی میتونید با دستم بدوزید. حالا میایید به اندازه جای دوختی که اینجا در نظر گرفتیم، یعنی 1 سانت، این لبه هلالی، با فاصله 1 سانت کوک میزنید. وقتی کوک میزنید بعد آخرش میگیرید نخو میکشید که اینجایی که هلاله کلا جمع شه که تهش میشه این چین جلوی کار ما، که حالا مثلا من اینو دوختم یه دونه گل خوشگلم زدم. شما برای این کار کوکای درشت بزنید. ببینید از همین سر شروع کنید با فاصله 1 سانت، کوکای 4-5 میل 4-5 میل بزنید که راحت کش بیاد. ببینید من الان مثلا یه تیکه رو کوک زدم، ببینید چجور کشیده میشه. تا انتها دور تا دور کوک بزنید. خب همونطور که میبینید من نخو کشیدم، این میشه جلوی توربان ما به این شکل در اومده.
حالا اینا رو باید بس بزنید، این دوتا لبه رو کلا به هم، که این لبه های دوخت، لبهاش آزاده به سمت داخل باشه که ما این روی این یه چیزی بزنیم دیده نشه. بهتره که شما از داخل شروع کنید از لبه پایین بس زدن تا انتهای بالا. همینو بس میزنید که این جلو ثابت شه و به سمت داخل باشه و دوختش معلوم نباشه. ببینید بس زدن ما کامل شد، این کامل فیکس شد. حالا شما میتونید مثل این کاری که زدم جلوش گل بزنید، یه چیز بهش بیاد. نه میتونید یه نوار بزنید، میاد یه نوار از پارچه درست میکنید، این دولاسا، و دوخت میزنید و اتو میکنید که صاف شه. میایید این نوار رو طرفی که درز دوخت هست رو به این صورت میذارید از جایی که در واقع اون بستامون تموم شده و اون درز دوخت چیناش هست شروع میکنید اینجا یه بس زدن. اینو که بس میزنید برش میگردونید این ور هم به همین صورت از زیرش یه بس میزنید که کار به این شکل در میاد. میبینید؟ یعنی که نوهتون هم گفتم دیگه، میتونید مثل این گل بزنید. این هم از آموزش توربان ما.